وجود مقدس امام رضا علیه السلام مثل امشبی در خانه موسی بن جعفر که ایشون پر اولادم بوده امام کاظم، اما ایشون امشب به دنیا اومد. مادرشون حضرت نجمه کنیز بودند، اهل افریقا، بانوی بزرگواری است که خود امام کاظم علیه السلام می‌فرماید وقتی باردار بود به امام رضا به امام کاظم عرض می‌کرد که این بچه با من حرف می‌زنه تو شکمم، به من آرامش میده. و شما می‌دونید که عرض کردم موسی بن جعفر پر اولاد بوده، هم پسر زیاد داشته هم دختر، اما امام صادق به امام کاظم پسرش فرمود فی صلبک لفی صلبک آل و آل محمد. اللهم صل علی محمد. خدا تو نسل تو عالم آل پیامبر رو قرار داده. بعد فرمودن خیلی عجیبه، غیر و مره، چند بار امام کاظم فرمود، امام صادق. بعد امام صادق فرمود لیتنی ادرکته، کاش من زنده باشم این نوه رو ببینم، با اینکه نوه خیلی داشتشون. آخرم امام رضا رو ندید امام صادق، ولی فرمود لیتنی ادرکته، کاش من زنده باشم و این در واقع فرزند تو رو ببینم. و سالها قبل از تولد امام رضا، شاید 200 سال قبل از تولد امام رضا، پیغمبر اکرم فرمود ستدفنو بزعتون منی به عرض خراسان، پاره تن من تو خراسان دفن میشه. یکی راجع به حضرت زهرا فرموده بزعتون منی، یکی هم راجع به امام رضا. بعد پیغمبر فرمود هر که او رو زیارت کنه دو تا اثر داره، ما زاره مکروبون، هر غم دیده او رو زیارت کنه غم دلش برطرف میشه، هر گناهکاری او رو زیارت کنه گناهش آمرزیده میشه. لذا مثلا شما کربلا که میرید میگن با اندوه وارد بشید، یا خود زیارت امام حسین حالت غم و گریه داره، اما زیارت امام رضا اینطور نیست. آیت الله بهجت میفرمود مشهد که میرید به طلبه ها به زن و بچه تون راحت بگید، امام رضا ناراحت میشه، ایشون دوست داره زائر شاد باشه. شاد زیارت امام رضا شادمانی میاره، زیارت امام رضا اندوه رو از بین. پیغمبر اکرم 2 قرن قبل از میلاد امام هشتم علی ابن موسی رضا فرمود. امشب وقتی بچه رو دادن دست امام کاظم فرمود هو بقیت الله فی ارضه، این بقیت الله یادگار الهی است. بعد به نجم خاتون فرمودن کرامتون من ربک، این لطف خداست، هنی ان لک یا نجمه، نجم بر تو مبارک باد این فرزند. آقایان میدونید جوونا، امام رضا علیه السلام 55 سال عمرشون بوده، 52 سال مدینه بودن، 3 سال آخر آمدن ایران مرو، البته الان دیگه مرو جز به ایران نیست، جز ترکمنستان. آقا اینجا نبوده، اینجا قبرشه، اینجا باغ بوده دفن شده، حالا شده مشهد. امام رضا علیه السلام در مرو بودن، مرو در کشور ترکمنستان فعلیه، اون جایگاهی هم که امام رضا اونجا بودن هست. در رابطه با امام رضا خیلی حرف میشه زد، منتها من 2 مطلب رو امشب میخوام خدمت شما عرض کنم. مطلب اول گره گشایی تو زندگی امام رضاست، که ایشون نسبت به رسیدگی به امور مردم، بار از دوش مردم برداشتن، گره گشودن از زندگی مردم خیلی اهمیت میدادند. که حالا دوستان داستان براتون نقل میکنم ببینید چقدر این امام، اینی که میگیم رؤوف مهربان، این رأفت و مهربانی امام رضا تا کجاست. این یکی از ویژگی های بزرگ امام رضا علیه السلام بوده، دگرگرایی، با مردم بودن، از جنس مردم بودن، میان مردم بودن. خیلی داستان داره تو این زمینه. و یه چیزی هم خدمتتون بگم که حالا شما به خودتون ببالید،
من تو مدینه اینو گفتم، گفتم 52 سال امام رضا مدینه بوده، سر تا سر مدینه رو شما بگردید هیچ چی پیدا نمی کنید از آثار امام رضا. بگن این کتابخونه امام رضا است، این خونه امام رضا است، اینجا وقف امام رضا است، هیچ. فقط یه قبرستان دور افتاده، مادرش اونجا دفن، اونم وهابیای ملعون بستنش رو مخروبه شده. اما ایشون 3 سال ایران بوده. ببینید دیگه هر کجای ایران میری وقف امام رضا. من فکر نکنم از امام رضا ما پول دارتر تو ایران داشته باشیم. هر کجا میری این باغ، اون خانه، اون کتابخونه. حالا شما خیلی هاشم، نه من چون سخنرانی جاهای مختلفی میرم اطلاع دارم، زمین، ملک، یزد، قم، جاهای متعدد، 3 سال این همه برکات و این همه آثار از این امام رؤوف و امام بزرگوار که واقعا مظهر رأفت بودن. من دوست دارم داستان براتون بگم، بعد بخش اصلی حرفم چیز دیگه ایه که حالا خدمتتون عرض خواهم کرد.